توی این سوال یه جک هیدرولیک داریم که توسط یک قرقره به یک کابل متصل شده و این کابل هم به یک لغزنده B وصله. این سوال میگه اگر که در لحظه که مقدار SA برابر 425 میلیمتر باشه، اگر VA سرعت جک 25 میلیمتر بر ثانیه باشه و ضمناً سرعتش هم ثابت باشه، در این لحظه مقدار شتاب لغزنده B رو محاسبه کنید. اما در یک سوال دیگه، سوال قبلیش گفته بود که سرعت لغزنده B رو حساب کنید. ضمناً طول کابل هم برابر 1050 میلیمتر هست. خب برای اینکه شتاب رو حساب بکنیم، شتاب لغزنده B رو، ابتدا بریم سرعت لغزنده B رو حساب بکنیم. خب پارامترهای هندسی مسئله به چه شکلی هست؟ این کابل طولش ثابته، مقدارش هم 1050 میلیمتر هست. اگر من این رو اسم‌گذاری بکنم L1، این قسمت رو اسم‌گذاری بکنم L2. خب مقدار L1 برابر هست با رادیکال SA به توان 2 به اضافه 250 به توان 2، این مثلث در اصل، به اضافه 250 به توان 2، 250 به توان 2، این مقدار L1. و البته در لحظه‌ای که SA برابر باشه با 425 میلیمتر، 425 میلیمتر، مقدار L1 میشه 493 میلیمتر. خب اگر مقدار L1 493 باشه، مقدار L2 برابر میشه با طول، L2 برابر میشه با طول کل کابل، یعنی L منهای L1. L رو داریم 1050، L1 رو داریم 493 که اختلاف این دوتا میشه 557 میلیمتر. پس مقدار L2 557 میلیمتر. خب اگر من اینجا یک مثلث در نظر بگیرم، این فاصله رو اسمشو بگذاریم SB. میتونم مقدار SB رو هم حساب کنم، یعنی L2 به توان 2 برابر با SB به توان 2، SB به توان 2 به اضافه SA به توان 2 به اضافه SA به توان 2. پس SA به توان 2 به اضافه SB به توان 2. خب L2 رو مقدارش رو دارم 557، میتونم جایگذاری بکنم. میتونم بگذارم 557 به توان 2 برابر با SA رو مقدارش رو دارم 425 به توان 2، دو طرف رو به توان 2 رسوندم. اینجا این توان 2 رو نباید بگذارم، دو طرف رو به توان 2 رسوندم به اضافه SB به توان 2، SB به توان 2. خب میتونیم مقدار SB رو حساب کنیم. مقدار SB میشه 360 میلیمتر، 360 میلیمتر. این هم مقدار SB. پس در لحظه‌ای که SA برابر 493 هست، مقدار SB برابر 360. خب حالا میتونم طول کابل رو رابطش رو بنویسم. طول کابل L برابر هست با L1 به اضافه L2. پس L برابر با L1. L1 رو به این شکل می نویسم SA به توان 2 به اضافه 250 به توان 2 به توان 1/2 به اضافه L2. L2 رو هم به این شکل می نویسم SA به توان 2 به اضافه SB به توان 2 به توان 1/2. این طول کابل بر حسب مقادیر SA و SB. حالا بریم سراغ محاسبه سرعت ها. برای سرعت میام از این طول کابل که البته ثابت هم هست مشتق میگیرم. L دات یا طول کابل، مشتق طول کابل نسبت به زمان 0 میشه. L دات برابر هست با 0 برابر با، خب حالا از این ترم ها مشتق بگیریم. مشتق قسمت اول میشه 1/2 در داخل پرانتز 250 ثابت هست، پس ضرب در 2 تا SA ضرب در S دات A. به جای S دات A یا مشتق تغییرات A نسبت به زمان یا تغییرات A نسبت به زمان میتونم VA بذارم. پس ضرب در VA ضرب در خود پرانتز، یعنی SA به توان 2 به اضافه 250 به توان 2 به توان منهای 1/2. برای ترم بعدی هم به همین ترتیب میشه 1/2 ضرب در، خب داخل پرانتز میشه 2 تا SA VA به اضافه 2 تا SB VB ضرب در پرانتز به توان منهای 1/2، یعنی SA به توان 2 به اضافه SB به توان 2 به توان منهای 1/2.
خب میتونم این عبارت ها رو ساده بکنم به این شکل. این 1/2 ها ساده میشه با هم، اینجا همین 1/2 با دوهای داخل پرانتز ساده میشه و میتونیم رابطه رو بازنویسی بکنیم به این شکل. میتونیم بنویسیم 0 برابر هست با SA VA تقسیم بر، این عبارت میره توی مخرج که توان منفی داره، تقسیم بر رادیکال SA به توان 2 به اضافه 250 به توان 2 به اضافه ترم بعدی این ترم هست SA VA به اضافه SB VB تقسیم بر، اینجا هم این یه منهای 1/2 باعث میشه که بیاد توی مخرج، تقسیم بر رادیکال SA به توان 2 به اضافه SB به توان 2 مساوی با 0. این هم L داد. خب حالا میتونیم مقادیر رو توی این عبارت قرمز رنگ جایگذاری بکنیم. ما مقدار SA رو داریم 425 میلیمتر، پس به جای SA میذاریم 425. مقدار VA رو سرعت رو داریم 25 میلیمتر، VA رو داریم 25 تا. پایین هم به همین ترتیب SA رو داریم 425، 250 عدد ثابت هست. اینجا SA رو داریم 425، VA رو داریم 25، SB رو داریم 360 VB مجهول هست، SA و SB رو هم که داریم مقادیرش رو. خب میتونیم VB رو از این عبارت حساب کنیم. مقدار VB رو اگر از این عبارت حساب کنیم در این لحظه، مقدار VB برابر میشه با منهای 62 ممیز 9 متر بر ثانیه. منهای 62 ممیز 9 متر بر ثانیه میشه مقدار VB. اما صورت سوال از ما میخواد که شتاب رو حساب کنیم. خب برای شتاب از رابطه L دات مجدد میام و مشتق میگیرم. بنویسیم L دبل دات هم مساویه با 0 هست. خب از این ترم مجدد مشتق میگیریم. اینجا عبارت SA VA در یک پرانتز رو داریم. خب اول از پرانتز من مشتق بگیرم، میشه منهای 1/2 عبارت داخل پرانتز که هست 2 تا SA ضرب در مشتق SA که میشه VA ضرب در خود پرانتز به توان منهای 3/2. یه SA VA هم پشت سرش هست، پس SA به توان 2 VA به توان 2 ضرب در پرانتز که هست SA به توان 2 به اضافه 250 به توان 2 به توان منهای 3/2. این میشه مشتق پرانتز در ترم قبلش. خب به اضافه مشتق ترم قبلش رو حالا حساب کنیم در پرانتز. پرانتز رو من می نویسم SA به توان 2 به اضافه 250 به توان 2 به توان منهای 1/2 ضرب در مشتق ترم قبلش، یعنی ضرب در مشتق SA در VA. مشتق SA میشه VA، پس میشه VA به توان 2 به اضافه مشتق VA در SA. مشتق VA میشه AA، پس ضرب در SA AA. این مشتق قسمت اول. بریم سراغ قسمت دوم. قسمت دوم هم یک پرانتز داره و یک پرانتز دیگه که رادیکال که در اصل منهای 1 به توان منهای 1/2 داره. خب اول ترم منهای 1/2 دار رو محاسبه میکنم، پس میشه منهای 1/2 خب مشتق داخل پرانتز رو بگیریم، میشه منهای 1/2 ضرب در 2 تا SA VA به اضافه SB VB، یه SA VA به اضافه SB VB دیگه هم داره پشتش، پس این رو توان 2 بیذارم ضرب در پرانتز که هست SA به توان 2 به اضافه SB به توان 2 به توان منهای 3/2 توان یکی کمتر. خب این ترم پرانتز و مشتقش. حالا بریم سراغ مشتق این ترم. پس میذارم به اضافه با مشتق این ترم SA در VA میشه مشتق اولی در دومی. مشتق SA میشه VA، پس میشه در VA به توان 2 به اضافه مشتق دومی در اولی. مشتق VA میشه AA، پس به اضافه SA در AA به اضافه حالا ترم بعدی SB میشه به اضافه VB به توان 2
به اضافه اس بی در آ بی ضرب در پرانتزی که پرانتز دوم ضرب در اس آ به توان 2 به اضافه اس بی به توان 2 به توان منهای 1/2 مساوی هست با 0. خب حالا این ترم ها رو هم میتونیم ساده کنیم. اینجا منهای 1 و این 2 با هم ساده میشه دیگه. اینجا هم منهای 1/2 و 2 با هم ساده میشه. ضمناً صورت سوال گفته که آ صفره، یعنی مقدار شتاب نقطه آ صفر هست. پس آ رو کجا داریم؟ یکی اینجا داریم، این ترم صفر میشه دیگه. اینجا هم داریم که صفر میشه. خب میتونیم این رابطه رو مجدد بازنویسی بکنیم. رابطه رو مجدد من بازنویسیش بکنم، با رنگ سبز رنگ می نویسم. خب میشه ترمی که اینجا داریم، یعنی منهای اس آ به توان 2 منهای اس آ به توان 2 در وی آ به توان 2 تقسیم بر، خب این پرانتز به توان منهای 3/2، یعنی تقسیم بر پرانتز باز اس آ به توان 2 به اضافه 250 به توان 2 در رادیکال اس آ به توان 2 به اضافه 250 به توان 2، چون توان 3/2 داشته. خب به اضافه ترم بعدی، از ترم بعدی فقط یه وی آ باقی مونده، به اضافه وی آ به توان 2 تقسیم بر این پرانتز تقسیم بر رادیکال اس آ به توان 2 به اضافه 250 به توان 2. از ترم بعدی اینجا پس منهای با از این ترم این عبارت باقی مونده، منهای پرانتز باز اس آ وی آ به اضافه اس بی وی بی تقسیم بر این پرانتز که میشه اس آ به توان 2 به اضافه اس بی به توان 2 در رادیکال اس آ به توان 2 به اضافه اس بی به توان 2. این همین ترم و ترم آخر به اضافه با این عبارت که میشه وی آ به توان 2 به اضافه وی بی به توان 2 به اضافه اس بی آ بی تقسیم بر عبارت رادیکال اس آ به توان 2 به اضافه اس بی به توان 2 مساوی هست با 0. خب حالا مقادیر رو میتونیم جایگذاری بکنیم. این مقادیر رو قبلا همه رو به دست آوردیم. یعنی چی؟ مقدار اس آ رو داشتیم از قسمت قبل برابر بود با 425 تا، پس اس آ ها همه 425 هستن. وی آ رو داشتیم، وی آ رو سرعت رو صورت سوال به ما داده بود قبلا 25 میلیمتر بر ثانیه، پس وی آ ها رو داریم 25 رو. این اس آ رو داریم، این اس آ رو داریم، پس این ترم کامل مشخص میشه. وی آ رو داریم 25 تا، اس آ رو داریم، پس این ترم هم کامل مشخص میشه. اس آ رو داریم 425، وی آ رو داریم 25 تا، اس بی رو داریم مقدارش رو داریم 360 تا، وی بی رو هم مقدارش رو به دست آوردیم توی قسمت قبل، منهای 62.9 منهای 62.9. توی مخرج هم اس آ و اس بی رو داریم. از اینجا هم پس این ترم سوم هم مشخص میشه. وی آ رو داریم مقدارش رو 25 تا، وی بی رو داریم منهای 62.9، اس بی رو مقدارش رو داریم 360، اما آی بی رو نداریم 360، آی بی رو نداریم. مقدار اس آ و اس بی رو اینجا داریم. پس کل عبارت ها توی این رابطه مشخص هست بجز این ترم آی بی که میشه مقدار آی بی رو به دست بیاریم که صورت سوال هم از ما همین رو خواسته. مقدار آی بی رو اگر حساب بکنیم، مقدار آی بی یا شتاب میشه 11.93 متر بر مجذور ثانیه.